آدمیزاد همیشه از سمتی سقوط میکنه که تکیه داده باشه. پس از هیچ سمتی به هیچ کسی تکیه نکن. از هر سمتی که خواستی به خدا تکیه کن، چون فقط اونه که سقوط نمیکنه. از خودت بپرس تو زندگی به کی یا به چی تکیه دارم؟ به همسرم، به فرزندم، به پدرم، به هوشم، به شهرتم، به پولم؟ جوابش هر چی که بود بدون اگه قرار باشه یه روزی بخوری زمین، از همون جا میخوری زمین. هر کس تو زندگیش یه اسماعیل داره. اسماعیل هر کس اون چیزیه که فکر میکنه بدون اون هیچه، فکر میکنه بدون اون نمیتونه ادامه بده، بدون اون بیارزشه. حالا برو اسماعیل تو سر ببر، یعنی زندگی کردن بدون اونو یاد بگیر تا متوجه شی بدون اون هم میتونی ادامه بدی. وقتی زندگی بدون چیزایی که ترس از دست دادنشون رو داری رو یاد میگیری، رها میشی. چرا؟ چون آزادی همیشه پشت ترسه. تو وقتی با همه وجودت رها و آزادی که ترس از دست دادن چیزی رو نداشته باشی. و این فقط وقتی حاصل میشه که صدها بار زندگی بدون اون چیز رو در تنهاییت تمرین کرده باشی. هیچ چیزی نیست که تو بدون اون